سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به یک ویدیوی دیگه. امروز میخوایم که با استفاده از تیوب یک جای سفر کنیم دیگه. امروز طریقه از این که چطور میتونیم کارتی که در تیوب قابل چالنده است او را ریچارج بکنیم. این را میگن اویستر کارت. این را میخوایم ریچارج بکنم. به خاطر ریچارج ازی باید این ماشین بیایم و کارت خود این قسمت تاب کنم. اینجا ببینید اسکرین میگه چند میخوایم اضافه کنیم. بالانس ما فعلا 0.65 پوند. ما میخوایم 10 پوند اضافه کنم. کلیک میکنم، پول خود در ماشین اندازم. این قسمت پول باید اندازم. ببینید در بالا میگه 10 پوند حساب ما باید کارت دوباره اینجا تاب کنم. این صوت صحیح میشه. بالانس جدید ما از 10.65 پوند. به خاطر از اینکه چک بکنیم یک بار از سر کارت تاب میکنم در یک قسمت، ببینم که 10.65 درست شد. این بود طریقه چارج کردن کارت لندن اندرگراوند. تشکر دوستان، تا ویدیوی بعد خداحافظ.